Hello everyone, bonjour, bienvenue dans mon nouvelle vidéo et bienvenue
سلام بر دوستان. بسیار یک روز عالی، بسیار یک روز خوب. دوره هم بعد از ظهر عالی، نه هوا سرد نکرد، کنار دریاچه با دوستان کی نیست گرفتیم. دیگه یک از دوستان نیست که بسیار دوستش داریم، نمایندهش هست ولی خودش نیست، اما نمایندهش هم خوبه، نمایندهش هم برای از ما بسیار عالیه. دیسون شکل نموردی نه اگه ببریم باز دوستا باز میگه که چرا نیاوردین و بسیار آدم درستیه. دیگه جاش ما خالی این دوانه میخوریم، چای هم بعدن میخوریم دیگه. نوشیدنی دیگه هست که درست نیست از نظر از ما مسلمان ها، نمیخوریم ولی آوردیم.